दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सार कर गई है الو فائزه. سلام مامان، من اومدم خونه. بابا حالش چطوره؟ حالش خوبه. الان خوابیده. شما تا حالا بیمارستان بودی؟ آره. میخواستم مامانو ببینم و بعدش برم. منتظر تماس تو بودم. مامان این اتفاقا خیلی عجیبن. اگه مادر بزرگ جلوی بقیه چیزی بگه چی میشه؟ همه اعتماد تابش از بین میره. خب فائزه تو اصرار کردی همو ببینن دیگه. من بهت گفتم که نه ولی خودت اصرار کردی. من خیلی نگرانم. تازه هممونم توی یه بیمارستانیم. اگه کسی شما و بابا رو توی بیمارستان ببینه دیگه نمیدونم چی میشه. تو نگران نباش. اتاق ما خصوصیه. کسی بدون اجازه نمیتونه بیاد تو. همه چی درست میشه عزیزم. الان میرم مادر رو میبینم و بهت خبرش رو میدم. باشه؟ باشه. نگران نباش عزیزم. ببخشید چشام سنگین شدن. من میگم بهتره بری خونه. یکم استراحت کن. نه مشکلی نیست. تازه تا مادر بزرگ خوب نشه نمیتونم جایی برم. مادر بزرگت خیلی زن خوششانسیه. خیلی همه بهش میرسن، هواشو دارن، خوش به حالش. مامان این وظیفه منه. به فائزم یاد بده. چیو؟ منظورم اینه که من چند بار به فائزه گفتم که مادر بزرگو بیرون نبره، اما اون به حرفم اهمیت نداد. نه مامان اینطوری نیست. فقط به نظرش باید مامان بزرگ از اتاق بیاریم بیرون. مگه من اینو نمیدونم؟ یا تو و بابات اینو نمیدونین، اما اون اووردش بیرون و با این اتفاقی که افتاد اعصاب هممونو خورد کرد. پسرم این چه کاریه؟ این دفعه براش درد شد. مطمئنم دیگه احتیاط میکنه. اما باز بهش بگو از مادر بزرگ دور بمونه، چون اگه دوباره مادر بزرگ طوریش بشه بابات این بار حساب هممونو میرسه. بهش میگم. بیا تو. خانم جان. آقا مسعود و نازی خانم اومدن پایین. کسی پایین نیست، گفتم به شما بگم. باشه بگو بشینن واسه شون چایی بیار، من الان میام. باشه خانم.
سلام. خیلی ببخشید. نمیدونستم که خوابیدن. الان حالشون چطوره؟ بیهوشم. من باید زودتر می اومدم، اما فائزه تازه به هم گفتش. لازم نبود. نمیدونم چرا بچه‌ها از تجربه بزرگتر استفاده نمی‌کنن. چرا حرفی که بهشون زدی میشه رو گوش نمیدن. شاید به خاطر همینه که بهشون میگن بچه. اشتباه بچه‌ها ممکنه خیلی زیاد بشه. من از طرف فائزه ازتون عذر میخوام. خیلی ممنون، لازم نیست. یه بیقراری خاصی تو چهرهشونه. انگار چندین سال نخوابیدن. من هیچ بیقراری تو چهرش نمیبینم. چرا بیقرار باشه؟ زن ثروتمندیه. کلی خدمتکار داره. چرا باید بیقرار باشه؟ برای چی؟ به نظرم آرامش هیچ ربطی به پول نداره. ممکنه به خاطر پسرم باشه. میدونید من همیشه دلم یه چیزی میخواسته که خونه یه بزرگی برم و بهش خدمت کنم. فائزه هم همینطوریه. برای همین وقتی یه بزرگی رو میبینه میخواد خیلی بهشون خدمت کنه. ما خودمون کلی پرستار داریم. به جای اینکه به ما بگید مراقب ایشون نیستیم، به دخترتون یاد بدید که خونه شوهر چطور باید رفتار کنه. میتونه الان با لجبازی زندگی کنه، اما خودش ضرر میبینه. فهمیدی؟ شما اصلا میدونید که چقدر تا الان مراقب مادر بودیم؟ هیچ وقت هم اتفاق براش نیفتاد. اگه تو زندگی اتفاق پیش نیاد، انسان چطوری درس بگیره؟ که اینطور با کشتن کسی آدم چیزی یاد میگیره؟ زندگی و مرگ دست خداست. اگه کسی خودشم بخواد نمیتونه یکی رو بکشه. به هر حال من همیشه سعی میکنم با شما تو یه فضای خوب صحبت کنم، اما این کاری نمیشه. بلند شدین اومدین بیمارستان، بعد از فضای خوب حرف میزنی؟ به به. باشه، یه دفعه دیگه میام. پس فعلا هیچ وقت داداش مسعود و درست به هم معرفی نکردن. بله، خب هیچ وقت پیش نیامد. اونقدر درگیر کارای اداره هستن که دیگه فرصت چیزی رو ندارن. درگیر بیزینسن. خب چاره نیست، باید کار کنیم. ما هم که انقدر خرج و مخارجمون رو بالا بردیم که نمیدونم اگه یه روز بیزینس هم از دست بره چی کار باید بکنیم. داداش مسعود خدا نکنه از بین بره. وقتی که شما دارین اینقدر زحمت میکشین پس دیگه چیزی نمیشه که.
چقدر دیگه باید صبر کنیم؟ مامانت نیامد. الان به مامان تلفن زدم، دارن میان، تو راهن. تو که میدونی من صبح جلسه دارم برای ساعت 9. میدونم الان تو راهن. خب حالا الان حال مادر بزرگ چطوره؟ خدا رو شکر مادر بزرگ خیلی بهترن. دکتر از همون اولش گفته بود که جای نگرانی نیست. جای نگرانی نیست؟ تو این سن سرشون خیلی زیاد گیج میره. خب پیش میاد دیگه. خب پس که اینطور، بعد تو هی مدام به من زنگ میزدی که حال مادر بزرگ خرابه و عجله کنم. نه آخه مامان هم یه جوری بهم خبر داد که فکر کردم واقعا حالش خوب نیست. من که حتی بهت گفتم میتونی با راننده بری. نمیدونم چرا، چه ضرورتی داشت منو با خودت برداری بیاری اینجا. میخواستم بیای مامان و مادر بزرگ و بابا رو ببینی، همشون دلشون برات تنگ شده. آهان پس که اینطور، یعنی مریضی مادر بزرگ رو بهونه کردی که منو بکشونی اینجا، آره؟ نه با این که میدونستی من فردا صبح زود جلسه دارم، درسته؟ خیلی خوب، حالا میای یا من برم؟ میام باهات. گفتم یه کمی دیگه منتظر مامان باشیم، تو راهه. خیلی خوب، بس یه کاری میکنیم. تو همینجا بمون و با خیال راحت منتظر مامانت باش و وقتی اومد حسابی ببینش، باشه؟ من میرم خونه. داداش جلوشون چیزی نگو. یعنی چیزی نگم. سلام. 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 همین که نازی زنگ زد سری راه افتادیم. فقط تو راه ترافیک بود، برای همین دیر رسیدیم. شماها داریم میریم؟ آره مامان داریم میریم. صبحم باید رضا رو ببرم مدرسه، خیلیم دیرمون شده. حالا یکم دیگه بمونین، یه چایی بخوریم بعدش میرید دیگه. حالا نه ببخشید، فردا صبح جلسه دارم، خیلی هم دیرم شده. لپتاپم همراهم نیست، مجبور شدم با تلفنم کار کنم. خیلی برام سخت شد. باید برم خونه و کارامو حاضر کنم. فردا صبح زود جلسه دارم، ولی اینجا انگار برای کسی مهم نیست. باشه مامان، ما میریم. خیلی به مادر بزرگ سلام برسون. بریم. خیلی خوب، خداحافظ مامان، خداحافظ. فعلا مامان. نمیدونم چرا اینطوری حرف میزنه. از وقتی عروسی کردن تکبر این پسر کم نشده. هر وقت با این میاد بیچاره خجالت میکشه و برمیگرده. فکر کنم اومده بود به ما توهین بکنه بره. نمیدونم چرا. سلام. سلام. شماها کجا مونده بودین؟ اوه، باید کارای مادر بزرگم میکردیم، طول کشید. مادر بزرگ خوبه؟ به هوش اومد؟ به هوش نیومده اما میاد. راستی داداش مسعود اومده بود، حالتون رو میپرسید. دیدمش. این داداش مسعود داشت از عصبانیت منفجر میشد. عصبانی نیست، سرش شلوغه. اما خب ما هم سرمون شلوغه. اما نمیدونم چرا میخواد وانمود کنه که از همه آدمای دنیا بیشتر کار داره. تو خوبی؟ من خوبم. اگر که دست من بود هیچ وقت نازی رو به اینا نمیدادم. اما نازی که خیلی خوشحاله. از نظر مالی هم که خوبن، پول دارن.
خوشحالی ربطی به پول نداره. لباس عوض کنم میام. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چیه نازی؟ چرا برای ازدواج من عجله کردین؟ برای چی منو به اونا دادین؟ من که درس میخوندم. خب میذاشتین بخونم دیگه. درست بگو ببینم چی شده. خسته شدم از بس به سرگفتای این آدم گوش دادم. تنهاشو شنیدم. کل راه بهم سرکوف زد. تازه گفت اگه جلسه فرداش خوب پیش نره من مسئولشم. نمیخواد به حرفاش توجه کنی. اون آدم باهوشیه. جلسه فرداشم خیلی خوب پیش میره، نگران نباش. انقدر هر دفعه ازش تعریف میکنی فکر میکنم من براتون هیچ اهمیتی ندارم. من اصلا نمیفهمم این چیزایی که داری میگی یعنی چی دخترم. تازه وقتی اذیتت کرده خب من باید چی بگم؟ چند بارم گفتم اگه اون نمیخواد بیاد اینجا تو هم لطفاً به زور نیارش عزیزم. باشه؟ برای چی گوش نمیدی به حرف مامانت؟ باشه، از امروز به بعد دیگه چیزی بهتون نمیگم. با کسی هم حرف نمیزنم. ای بابا پیش شما هم نمیتونم درد و دل کنم. اما یه چیز یادتون باشه، دفعه بعد به عروستون بگین که جلوی مهمونا نشینه و همه چی رو تعریف نکنه. مگه اون چیزی گفته؟ مامان خودتون برید ازش بپرسین. نصف شبی کجا را افتادی؟ تابش گرسنش بود، از غروب هیچی نخورده بود، واسه همین میرم ببینم چی پیدا میشه. تو به نازی حرفی زدی؟ نشد که حرف بزنیم. اومدن و یکم نشستن. بعدش هم داداش مسعود انگار میخواست یه جایی بره. دوتاشون رفتن. چه حرفی بینشون شد که وای نستادن و رفتن؟ خب فکر میکنم یکم بحثشون شده بود. خب داداش مسعود یکم ناراحت بودن. منم دارم به همین فکر میکنم که نازی چی گفته که اون ناراحت شده و پا شده رفته. مطمئنی تو چیزی نگفتی؟ نه من چیزی نگفتم. چی بگم آخه؟ واقعا چیزی نگفتی؟ نه خاله جون، چیزی نگفتم. فقط نازی بهشون نگفته بود که مادر بزرگ حالشون وخیم نیست. پس تو اینو بهش گفتی؟ من نمیدونستم که اخلاق داداش مسعود اینطوریه. وگرنه من جلوشون هیچ وقت این حرفو نمیزدم. کی بهت گفت بیای بیرون پیششون بشینی؟ آقا رحیم اومد گفت. از دفعه بعد حواست باشه. اگه کسی فقط تو رو کار داشت از اتاقت بیرون بیا. چشم. الان حالشون چطوره؟ فعلا که هنوز به هوش نیومدن. تا حالا شده که یه مریض انقدر طولانی بیهوش باشه؟ بستگی داره. ایشون خیلی ضعیفه. سنش هم اصلا کم نیست. ممکنه به خاطر این باشه. چند وقته که پیششونی؟ چند سالی میشه. جدا؟ پس حتما مادر بزرگ خیلی باهات حرف میزنه. نه. وظیفه من حرف زدن با ایشون نیست.
من فقط باید بهشون خدمت کنم. چقدر کار خوبی داری تو. توش هم پول هست هم ثواب. میدونی چیه؟ مادرم همیشه میگه دخترایی که به بزرگترها خدمت میکنن خوشبخت میشن. حالا میبینی با پسر مورد علاقت ازدواج میکنی. ببخشید، ازدواج کردی مگه نه؟ من اینجا نیستم که از ازدواجم حرف بزنم. وظیفه منم این نیست. واقعا شرمنده. من نباید یه همچین سوالی میپرسیدم. فقط مادر بزرگ. سلام خانم بزرگ. مادر بزرگ، شما که داشتین منو میکشتین. نه عزیزم، اینطور نیست. حالا باید زندگی کنی. مانی کجاست؟ مانی کیه؟ مانی آورده بودیش پیشم. نه مادر بزرگ، من کسی رو پیشتون نیاوردم. برای چی بیارم؟ تو مانی رو نیاوردی پیش من؟ نه مادر بزرگ، من کسی رو پیشتون نیاوردم. پس خواب دیدم؟ آره، ممکنه خواب دیدین. مانی دوستم نداره. مانی دیگه نمیاد پیشم. مانی دوستم نداره. مادر بزرگ لطفاً، دوباره حالتون بد میشه ها. مادر بزرگ، آروم باشید. من پیشتونم. این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدم یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. بله. نه، الان حالشون خیلی بهتره. بله، اومدن خونه. باشه، حتما. بله، تشریف بیارین. باشه. خداحافظ. سورپرایز. تو برگشتی؟ کلا نرفتم. کجا برگشتم؟ آخه چرا نرفتی؟ خب حال پدر شهریار خراب شده بود، برای همین بهش گفتن برگرده. خب به شهریار میگفتی برگرده. تو چرا اومدی؟ نه، بدون شهریار که کیف نمیداد. خب مامان، من باید باهاتون صحبت کنم. بگو. خب حال پدر شهریار خوب نیست. اون تک پسرشون هست، برای همین میخوان عروسی کنه و زودتر عروسی شهریار رو ببینن. بابات که اومد حتما باهاش صحبت میکنم. منم دلم میخواد تو زودتر ازدواج کنی دخترم. هورا! مرسی. ببینم گرسنته؟ خیلی زیاد، اما قبلش میرم دوش بگیرم. باشه، برو دوش بگیر. منم غذا رو میارم. زودی میام. برو.
تلفن جواب بدی. بله فائزه. مامان شما کجایی؟ من همینجا بیمارستانم. چطور؟ باید الان ببینمتون. چی شده؟ همه چی خوبه؟ آره خوبه، فقط نمیتونم پشت تلفن بهتون بگم، باید ببینمتون. چی میگی فائزه؟ اگه کسی ما رو با هم ببینه؟ نه نمیتونن ببینن. سارا پیش مادر بزرگه. خیلی خوب باشه. ولی حواست باشه میای کسی نبینتت، کسی دنبالت نیاد، باشه؟ نگران چیزی نباشید، مراقبم. دارم میام. مادر بزرگ همه چی رو به هم ریخت. جلوی پرستار شروع کرد راجب بابا سوال پرسیدن. جلوی پرستار؟ کسی تعقیبم نکرده. بعدش تو چی کار کردی؟ خب سعی کردم که بحث رو عوض کنم، ولی فکر کنم شک کرده باشه. شک اون چیزی رو عوض نمی کنه. اما اگه تو نگران بشی شک اون تبدیل به یقین میشه دخترم. مامان من از این نگران نیستم که دستم رو بشه. من فقط خیلی میترسم اگه تابش بفهمه چی میشه. فائزه تو که عاشقش نشدی ها؟ من نفرستادمتون خونه که عاشقش بشی. یادت که نرفته نه؟ خوب گوش بده، تو نمیتونی عاشق کسی بشی، حتی تابش. گوشاتو باز کن ببین چی میگم. تو باید اون خونه رو آتیش بزنی، نباید عاشق بشی. خب من میخوام اما چی؟ اونجا رو ببین، باباتو ببین، خوب نگاش کن. همه ی عشقت باید به همینجا ختم بشه. شاه سلیمان. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این شاه سلیمان کیه؟ تو دروغ گفتی آره؟ بگو که دروغ گفتی. مانی من زنده است آره؟ دارین چی کار میکنین مادر بزرگ؟ من خودمم نمیدونم دارم چی کار میکنم.
از همینجا صدای بچم میاد، خوابم یا بیدار. اصلا نمیفهمم. نه مادر بزرگ، خواب ندیدین. ولی باید قول بدین که این حرفو جلوی هیچ کس دیگه ای نزنین. میفهمین چی میگم؟ مگه میشه نگم؟ موضوع به این مهمی که مانی من زنده است مگه میشه؟ آخه چطوری دخترم؟ همونطوری که این همه سال مخفی بوده مادر بزرگ. من بهتون قول میدم که خودم میبرمتون پیش بابا. ولی باید قول بدین که جلوی هیچ کس چیزی نگین. خواهش میکنم، متوجه میشید؟ اما دخترم، من باز میکنم. نباید در رو اینطوری از داخل قفل کنیم. ممکنه کار اورژانسی پیش بیاد. ببخشید، من فقط بستمش، شاید قفل شده. الان حالتون چطوره خانم بزرگ؟ خوبم. چتون شده بود؟ نمیدونم، فقط یکم سرم گیج رفت، افتادم، فکر کنم بیهوش شدم. آره. باید مراقب باشین. برای همین میخواستم باهاتون بیام. منو میبری پیش مانی دیگه؟ آره. بله مادر بزرگ. زود میبری؟ زود. شکر خدا. پس یعنی مادر امروز از بیمارستان مرخص میشه؟ آره. خوب، تا بهش حالا میرسه. خداحافظ. الان حال مادر جان خوبه. انشاءالله امروز میاد خونه. دکتر میگفت که فشارش بالا رفته بوده. باشه، خیلی خوبه. شما نگفتی ماجرای الینا رو باید چی کار کنی؟ الینا که خب طاهره، هر کاری فکر میکنی بهتره همون کارو بکن. این دیگه چجورشه؟ شما باید بگین دیگه. کی بگیم خانوادش بیان؟ اونا اصرار دارن که زودتر عروسی رو بگیریم. خب پس امشب برای چایی دعوتشون کن که حرفمونو با هم دیگه بزنیم. همین امشب؟ آره، چرا نه؟ تازه مادرم داره میاد خونه. باشه، صحبت میکنم. من رفتم. مراقب باشی. ولم کن، فائزه هست. باشه چشم. باید پیشتون حتما یه پرستار باشه. من نظرتو نخواستم. اما به من گفتن که حواسم باشه همیشه پرستار پیشتون باشه. من خودم میدونم چی برام لازم هست، چی برام لازم نیست. آخه چرا اینقدر لج میکنین مامان بزرگ؟ همه زندگیم با لجبازی گذشته. ازدواج عالم با مادرت از لجبازی من بود. تو هم برو، خیلی بهم خدمت کردی. خدا خیرت بده. بریم دخترم.
تو نمیخواد ناراحت بشی. هیچ کسی جا نمیره. من تو خدمت کردم به خانم بزرگ هیچ وقت کوتاهی نکردم، اما واقعا نمیدونم چرا با من اینجوری رفتار میکنن. من بهشون بدی نکردم. هیچ کس بهشون بدی نکرده، اما بازم فکر میکنن همه دشمنشونن. اما با اون دشمن اصلیشون کاری ندارن که این واقعا عجیبه. قصه نخور، با مامان حرف بزن باشه؟ خب؟ خوب یاد گرفتی ازم دور بشی خانم. من شرمندم تابش. باید به حرفت گوش میکردم. تو فقط اشتباهتو قبول کن، همه چی درست میشه. من اشتباه کردم. نباید این کار رو انجام میدادم. اصلا خوشم نمیاد که اینطوری بگی فائزه. دوستت دارم، خیلی دوستت دارم. اذیت میشم ناراحتی تو میبینم عزیزم. منم خیلی از ناراحتی تو قصه میخوردم. میدونی؟ दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.